اتریوم چیه؟ اتریوم اصلاً چیه؟ از اون ارز دیجیتالی هست؟ یا یه نوع ماهیه که تو آبای آزاد پیدا میشه؟ هرچی که هست همه نمیشناسنش. بعضی هنوز فکر میکنن اسم این نوشابه انرژیزاست. ببین 10 سال پیش وقتی من و تو داشتیم توی مترو کندی کرش بازی میکردیم و فکر میکردیم این اوج تکنولوژیه، یه چیزی به اسم اتریوم تازه متولد شد. اتریوم مثل بیت کوینه، ولی با این فرق که این یکی فقط صدف جابجا نمیکنه. میتونه توش کلی قرارداد هوشمند، NFT و بازیای بلاک چینی باشه. انگار بیت کوین یه خیابونه، ولی اتریوم کلی شهره. سالهای اول همه میخندیدن. قیمتش انقدر پایین بود که با قیمت یه فلافل میتونستی چند تا اتریوم بخری، ولی بعد بوم قیمت رفت بالا. کسایی که اون موقع خریده بودن الان یا ویلا دارن یا قایق. میپرسی کجا میشه خریدش؟ توی صرافی‌های آنلاین. کجا میشه ذخیره کرد؟ توی کیف پول دیجیتال، و اگه رمزتو گم کنی خب دیگه هیچ وقت دستت بهش نمیرسه. ولی سوال اصلی اینه، آیا اتریوم قراره آینده اقتصاد باشه یا فقط یه داستان قشنگ که قراره چند سال دیگه تعریفش کنیم